با درود به قسمت هفتم مجموع آموزش‌های آنلاین ویفاکس کالج خوش اومدید. خب تو این جلسه می‌خوایم یک مروری به گذشته داشته باشیم در مورد مطالبی که ارائه شد و حالا ابزارهایی که بررسی کردیم و به صورت خلاصه و چکیده سعی کردیم که ارائه بدیم و یه ورودی خواهیم داشت به بازار دوم، یعنی بازار بسیار جذاب کریپتوکارنسی. خب در مورد دو تا ابزار مهمی که ما تو بازار باید بهش مسلط بشیم و استفاده بکنیم صحبت کردیم. اولیش تحلیل تکنیکال هستش که حالا استراتژی مختلفی داره، ولی خب استراتژی که من تو این چند سال در واقع شخصی سازیش کردم و سعی کردم که جزئیاتش رو بیشتر بررسی بکنم و خب حالا ترندتر هستش، در واقع روش ترید در ناحیه ها هستش و حرکت قیمت از ناحیه به ناحیه دیگه هستش که خب حالا در مورد جزئیاتش صحبت کردیم. و ابزار دوم در واقع تأثیر اخبار و داده های اقتصادی هستش که خب تحلیل فاندامنتال هستش و مسئله مدیریت سرمایه که خیلی مهمه، چرا که یه مثال خیلی زنده‌ای که ما دیروز این رو تجربه کردیم ترید طلا بود که خب ما تحلیل تکنیکالمون درست بود ولی مدیریت سرمایه شاید درستی نداشتیم، شاید توی ورودش عجله داشتیم. ترند رو شما در واقع تحلیل تکنیکال رو خب زمانی که میایین تحلیل میکنید و درست هم هستش، تا زمانی که مدیریت سرمایه درست نداشته باشین، تا زمانی که در واقع بخش فاندامنتال رو بررسی نکنید، باز هم به موفقیت نمیرسید. چرا که ما در واقع استاپمون خیلی کوچیک بود و معامله بر اثر در واقع خب استاپ از معامله خارج شدیم و نتونستیم سود چشمگیری که داشتیم، خب اندازش هم خیلی بزرگ بود، 300 پیپ بود، این معامله جذاب از دست دادیم. مسئله مهم که هستش این که این دوتا ابزار رو کنار هم باید بررسی بکنید و به اون اطمینان حاصل که میرسید خیلی مهمه که هر دوتا تاییدیه رو بگیرید. مسئله‌ای که هستش اینه تنها تکنیکال و تنها فاندامنتال به ما کمک نمی‌کنه که به کسب سود مستمر برسیم. در مورد موارد استثنا صحبت نمی‌کنم چرا که همه تریدرها تجربهش کردن و خب یه جورای شانس حساب میشه که بخت با ما یار میشه و معامله به سود میفته. و مسئله مهمی که هستش حالا مسئله تحلیل تکنیکال به روش منطق کومویی هستش که اگه شما با پرایس اکشن و منطق در واقع ترید از ناحیه ها اینو ترکیبش بکنید، یک استراتژی بسیار جالب و مفیدی بهتون ارائه میده که خب همونطوری که تا الان دنبال کردیم ما رو، خیلی ویدیوهامون کوتاه و خلاصه هستش. چرا؟ علتش هم اینه که هر چقدر این ویدیوها بلندتر باشه، آموزش‌ها اگر طولانی و خسته کننده باشه، موجب میشه که شما اون روش رو به درستی یاد نمیگیرید. همین که شما اصل قضیه رو از ما یاد بگیرید و میرید تو چارت تمرینش میکنید و اینکه به عنوان مثال عرض میکنم شما در واقع خبر CPI رو و تاثیرش رو و هیجانی که تو بازار ایجاد میکنه تو لحظه و لایو مارکت تجربه میکنید، این باعث میشه که شما رفتار اون چارت مد نظرتون رو بعد از اعلام در واقع خبر CPI به عنوان مثال تجربهش میکنید. و مهمترین نکته اینه که ما در مورد روش‌های مختلفی که الان خب تو بازار هستش، اشخاص مختلفی میان صحبت میکنن، همه اینها تو گذشته چارت هستش و مهمترین نکته اینه که تو تریدر بتونی در واقع این استراتژی ها رو تو لایو مارکت و کندلی که در حال تشکیل شدنه اجرا بکنی و بتونی وارد معامله بشی و کسب سود بکنی. ما چند مرحله برای اینکه معامله‌مون در واقع موفق بشه و یا حتی خب استاپ لاس بخوره داریم. اولیش اینه که تحلیل داشته باشیم. وقتی شما میای یک تحلیل تکنیکال در واقع اجرا میکنی روی چارت سناریو در واقع پیش رود هستش. اولیش این که یا در واقع تو سقف واکنش قیمت میبینی یا تو کف، که حالا هر کدوم از این سقف‌ها و کف‌ها دو تا سناریو براش پیش میاد، یا در واقع از ناحیه حرکت میکنه و به ناحیه بعدی میرسه، یا اینی که از سقف یا کف در واقع قیمت برمیگرده و در طول اون ناحیه رنجی که داری تو میتونی وارد معامله بشی. و سعی بکنید اینها رو تو بازارهای مختلف با رفتارهای مختلفی که هر بازار داره تجربهش بکنید. حالا یه مقدمه‌ای هم می‌خوایم داشته باشیم به بازار کریپتوکارنسی که در مورد جزئیاتش تو ویدیوهای بعدی بیشتر صحبت می‌کنیم.
در واقع هدف ما اینه که شما با نحوه رفتار و شخصیت هر مارکت آشنا بشین. خب بازار فارکس اصلا بحثش خیلی جدا هستش با بازار کریپتوکارنسی و سهام، ولی خب یک منطقی وجود داره، اینه که ابزارهای تکنیکالی که داری تو همه بازارها در واقع به استفادت میاد، ولی خب نحوه در واقع استفادهش فرق میکنه، چرا که هر بازاری برای خودش یه شخصیت جداگونه داره. خب بازار کریپتوکارنسی میتونیم بگیم عملا از سال 2009 استارت خورده با ورود و استارت پروژه بیت کوین که حالا ویژگی‌های مختلف داره. یه جورایی میتونیم بگیم سیستم در واقع انتقال پولی به روش غیر بانکی هستش که جزئیاتش رو حالا تو جلسات بعدی تو سایت‌های مختلف بررسی میکنیم. مزایا و معایبی داره. خب مزایاش میتونه در واقع سوددهی بالاش باشه، معایبش میتونه در واقع اون ریسک هایی که شما به سرمایه‌تون میپذیرین بهش اشاره بکنیم. خب این مسئله خیلی مهمه. به هر حال تجربه های خیلی در واقع جالبی رو ما تو بازار کریپتوکارنسی داشتیم تا الان. مثال میزنم حرکت خیلی جالب شیبا چند سال پیش بود که خیلی‌ها کسب سودهای خیلی زیادی داشتن و همین الان حرکت بیت کوین از عددهای تقریبا $50,000 به سمت $100,000 که الان هم یک تثبیت جدی داره میده و شاید یه ساختاری رو داره تشکیل میده بازار کریپتوکارنسی که تمایل داره به قیمت‌های بالاتر برسه، که البته ما تک سناریویی عمل نمی کنیم، چرا که الان تو بازار اخباری هستش که میگه خب ترامپ اومده و داره از بازار ارزهای دیجیتال حمایت میکنه، ولی بازارهای مالی به ما یه تجربه‌ای رو یاد دادن، مثل خب ATH قبلی بیت کوین که تا $64,000 رفت و ریزش کرد، حتی عددهای $15,000 هم تجربه کرد. از بازار داخلی مثال میزنم، بازار بورس ایران هستش که اینا همش تجربه و نکته‌ای که بازار به ما یاد میده و به تجربه ما اینو دیدیم اینه که هر سقفی یک اصلاحی داره و اصلاح‌ها به دو دسته تقسیم میشن، اصلاح‌های کوتاه مدت و اصلاح‌های بلند مدت. پس مواظب اصلاح‌های بلند مدت باشیم که توی سقف‌ها جزء خریداران خوب نباشیم. یعنی همیشه سعی بکنید تو ترید هاتون، تو معاملاتون، تو هر سرمایه‌گذاری که انجام میدین بازنده و حتی برنده خوبی باشین. سعی کنید که در واقع سودهایی که میکنید یا ضررهایی که میکنید منطقی باشه. این خیلی نکته مهمیه. تو جلسات بعد در مورد انواع صرافی‌ها با هم صحبت میکنیم، حاشیه هایی که تو این بازار هستش و روش های جذابی که برای کلاهبرداری پیش اومده صحبت میکنیم و این نکته خیلی مهمه که شما توجه بکنید که پولتون رو کجا سرمایه گذاری میکنید. بازار ارزهای دیجیتال تشکیل میشه از انواع اقسام در واقع ارزها و کوین ها و پروژه های مختلف که خب شاخص‌ترینشون میتونیم به بیت کوین، اتریوم و حالا ارزهای دیگه اشاره بکنیم و آلت کوین هایی که جذاب هستن، پروژه های خیلی جالبی دارن. در عین حال پروژه هایی رو داریم که در واقع اعتبار آنچنانی ندارن، پشتوانه آنچنانی ندارن. اینکه ما چجوری میتونیم این ارزها رو در واقع بررسی بکنیم تو لحظه، چون خب معاملات ما هم تو بازار کریپتوکارنسی دو نوعه، یا اسپات هستش یا فیوچرز هستش که در مورد هر دو نوع معامله میخوایم صحبت بکنیم و در مورد جزئیاتش بیشتر بررسی خواهیم کرد. پس ما رو دنبال کنید، چرا که هر سه بازار رو بررسی کردیم به صورت کامل و در واقع عواملی که باعث میشن هیجان ایجاد بشه تو بازار، همه اینا رو بررسی میکنیم تک به تک. و در آخر میخوام در مورد یک حالا در واقع اپیزودی که خیلی خودم هم مشتاقش بودم و در واقع منتشرش کردیم، اپیزود در واقع خلاصه و نسخه صوتی کتاب معامله‌گر منضبط هستش که یکی از کتاب‌های شاخص توی مبحث روانشناسی هستش که حالا براتون تگش میکنم تو کانال تلگراممون. سعی کنید این خلاصه و نسخه صوتی این کتاب رو در واقع گوش بدید که خیلی بهتون کمک میکنه، یعنی یک بررسی کلی به مبحث روانشناسی داره. و در آخر فراموش نکنید که کانال یوتیوبمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله در واقع نوتیفیکیشن رو فعال بکنید تا ویدیوهای جدیدتری به دستتون برسه. پرسود باشید.